دوستان به کانال ذهن خلاق و شاد خوش آمدید. در این ویدیو می‌خواهیم در رابطه با ارتباط بیماری دیابت و اختلال نعوز در بدن ویدیو رو برای شما تهیه کردیم. اختلال نعوز که ناتوانی جنسی نیز نامیده میشه، عدم توانایی رسیدن به نعوز و حفظ آن به مدت طولانی برای برقراری رابطه جنسیه. اختلال نعوز دلایل زیادی داره که میتونه جسمی، روانی و یا هر دو باشه. دیابت یکی از شایع‌ترین دلایل اختلال نعوزه. مطالعات نشان میده که 35 تا 75% از مردان مبتلا به دیابت نسبت به مردانی که دیابت ندارن حدود 10 تا 15% زودتر به این بیماری مبتلا میشه. دیابت به دلیل عدم خونرسانی به آلت تناسلی و اعصاب کنترل کننده نعوز میتونه باعث اختلال نعوز بشه. هنگام نعوز یک ماده شیمیایی به نام اکسید نیتریک وارد جریان خون مردان میشه. این اکسید نیتریک باعث شل شدن شریان‌ها و مایچه‌های موجود در آلت تناسلی شده و منجر به جریان بیشتر خون در آلت تناسلی و باعث نعوز میشه. مردان مبتلا به دیابت به خصوص در صورت کنترل ضعیف این وضعیت با نوسانات قند خون مواجه میشن. با بالا رفتن سطح قند خون اکسید نیتریک کمتری تولید میشه و این میتونه به این معنی باشه که خون کافی در آلت تناسلی وجود نداره تا باعث نعوز و حفظ اون بشه. سطح اکسید نیتریک به طور معمول در مبتلایان به دیابت پایینه، اما سایر دلایل اختلال نعوز به شأن زیره: چاقی، فشار خون و کلسترول بالا، مشکلات هورمونی مانند تستوسترون، مشکلات روانی از جمله استرس، اضطراب و افسردگی، مشکلات سیستم عصبی از جمله آسیب به نخاع یا مغز، سیگار کشیدن، نوشیدن الکل زیاد و استفاده از برخی داروهای غیرقانونی و مصرف برخی داروها مانند داروهای فشار خون بالا و افسردگی. همینطور آسیب دیدگی لگن یا جراحی بر روی پروستات، روده یا مثانه میتونه باعث آسیب به اعصاب متصل به آلت تناسلی بشه. این آسیب عصبی میتونه به اختلال نعوز نیز منجر بشه. اما چه آزمایش ها و تشخیص هایی به پزشک کمک میکنه تا این بیماری رو تشخیص بده؟ آزمایش خون برای بررسی سطح قند خون بالا که میتونه نشان دهنده دیابت باشه، آزمایش هورمون برای اندازه‌گیری سطح تستوسترون و هورمون‌های دیگه، آزمایش سیستم عصبی مانند آزمایش فشار خون و عروق که میتونه عدم آسیب عصبی به قلب، رگ‌های خونی و غدد عرق رو مشخص بکنه، آزمایش ادرار برای بررسی قند موجود در ادرار که میتونه نشان دهنده دیابت باشه، معاینه فیزیکی برای ارزیابی اندام تناسلی و رفلکس های عصبی در پاها و آلت تناسلی، سوابق بیمار برای تعیین علت مشکل در نعوز و شرایط وقوع آن و تزریق دارو به آلت تناسلی برای بررسی طبیعی بودن خونرسانی به آلت تناسلی. همینطور امروزه اختلال نعوز به دلیل دیابت بسیار شناخته شده. همینطور کنترل صحیح دیابت میتونه خطر ابتلا به این بیماری رو کاهش بده. سایر اقدامات پیشگیرانه مانند ترک سیگار و کاهش مصرف الکل به کاهش خطر ابتلا به این بیماری کمک شایانی میکنه. همینطور سایر تغییرات سبک زندگی که میتونه به شما کمک بکنه عبارت از رژیم غذایی سالم و ورزش. مطالعات نشان می‌دهد مردانی که رژیم خود را به چربی کم اشباع و فیبر کم تغییر داده و هر هفته فعالیت بدنی متوسط انجام داده‌اند بدون مصرف داروهای تجویزی قادر به بهبودی این بیماری بودند. همینطور کاهش وزن. برخی مطالعات ثابت کرده که حتی کاهش اندکی وزن میتونه عملکرد نعوز و تمایل جنسی در مردان مبتلا به دیابت رو بهبود ببخشه. همینطور سطح تستوسترون و جریان خون در افرادی که وزن خود را کم کرده اند افزایش یافته و
و نوز بهتری داشتند. این بیماری میتونه باعث ایجاد استرس و تنش هم بشه. مشاوره حتی در صورتی که منشأ اختلال عملکرد جنسی مشکل جسمانی باشه میتونه مفید واقع بشه. افراد مبتلا به این بیماری باید سعی کنند زمانی را صرف استراحت و هر شب به اندازه کافی بخوابند. یک مطالعه جدید نشان داده که مکمل‌های اسیدهای آمینه به نام آل آرژینین و آل سیترولین میتونه به بهبود عملکرد نعوز کمک بکنن. در واقع این اسیدها باعث افزایش تولید نیتریک اکسید بدن شده و در نتیجه منجر به افزایش جریان خون به آلت تناسلی میشه. همونطور که یادآوری شد، سطح اکسید نیتریک غالبا در مردان مبتلا به دیابت پایینه. اما چطور میتوان اختلال نعوز رو درمان کرد؟ درمان اختلال نعوز به عامل آن بسته گسترده‌ای از گزینه‌های درمانی مناسب برای آن وجود داره. این روش‌های درمانی برای مردان مبتلا به دیابت و مردانی که به دلایل دیگر به این بیماری مبتلا هستند یکسانه. شایع‌ترین روش‌های درمان استفاده از قرص‌های خوراکیه. این روش ثابت کرده که این قرص‌ها در بسیاری از مردان مبتلا به دیابت به خوبی عمل کرده و باعث تقویت عملکرد جنسی میشه. 4 دارو که به طور معمول تجویز میشه عبارتند از سیلدنافیل، واردنافیل، تادالافیل و آوانافیل هستند. این داروها با افزایش جریان خون به آلت تناسلی باعث نعوز میشن و برای اثر بخشی به تحرک جنسی نیاز دارن و باید 30 تا 60 دقیقه قبل از مقاربت مصرف بشند. همینطور تولید اکسید نیترات برای افرادی که از بیماری دیابت رنج میبرند بسیار مفیده، زیرا کمبود این ماده شیمیایی به سلامت عروق آسیب وارد میکنن و سبب میشه فشار خون بالا بره و به قلب و کلیه آسیب وارد بشه. بنابراین مکمل هایی که اکسید نیتریت را در بدن افزایش میدهند برای درمان بیماری دیابت و یا جلوگیری از بروز این بیماری بسیار مفید هستند. یک مطالعه به این نتیجه رسیده که افرادی که از بیماری دیابت نوع 2 رنج می‌بردند و L-آرجین مصرف می‌کردند در بدنشان اکسید نیتریک بیشتری تولید می‌شده. این موجب سبب افزایش انسولین در بدن شده و به کنترل قند خون کمک می‌کنه. مطالعه دیگری به بررسی 144 نفر پرداخت که از L-آرجینین استفاده می‌کردند و در این مطالعه مشخص شد که این آمینو اسید از پیشرفت بیماری دیابت نوع 2 جلوگیری کرده، در حالی که L-آرجینین از بروز این و پیشرفت آن جلوگیری به عمل آورده و انسولین رو افزایش داده و قند خون رو کنترل میکنه. همینطور برای آقایان مبتلا به این بیماری که سطح تستوسترون اونها پایینه، درمان جایگزینی تستوسترون توصیه میشه. دوستان، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید. لطفاً این ویدیو رو با دیگران هم سهیم بشید و همینطور از ویدیوهای دیگر کانال ما هم دیدن بکنید. امیدواریم که همیشه شاد و سلامت باشید.